سنم گوشیت داره زنگ میخوره. چی شد؟ چرا تماستو قطع کردی؟ حداقل ببین کی بود زنگ میزد. یکی از دوستای دانشگاهمه، مدام بهم زنگ میزنه. خودم بعداً بهش زنگ میزنم. چیز مهمی نیست. چی شد انقدر آرایش کردی؟ راستش سعید داره میاد. فکر نمی کنم بیاد. چرا این فکر رو میکنی؟ مردی که شب اول ازدواج بهت خیانت کرد، فکر میکنی سر کلش پیدا میشه؟ ببخشید، واقعا منظورم این نبود.